به به، ببین چه بلایی سر ایران آوردین. بزن قدش. دیدین من گفتم مردمو میارم تو خیابون. حالا یکم این ور اون ور داره. الانم سری منو شاه کنید یالا. چی میگی سوستوپول؟ این مردم رو خودم با تحریم و ماشه و کوفت و زهرمان آوردم تو خیابون. الانم الکی گفتم آخوندا اینا رو بکشن خودم انتقام میگیرن. نه بابا چی میگی؟ اینا طرفدارای منن. بیا اینم فیلمش. نتی ببینین چی میگه. بدبخت بیا اینجا رو ببین. اینا رو من خودم صدا گذاری کردم وگرنه کدوم شمپتی میخواد تو شاه بشی آخه. ای بابا راست میگی که. خب یعنی الان منو شاه نمیکنی؟ نه ترسالا بیا اینجا رو ببین. برنامه از این قراره که اینجا رو میدیم به پژاک، این تیکه هم واسه بچهای الهوازیه، این یه تیکه به بالا کلا واسه الهام جونه، اینجا رو هم که قولشو خیلی وقت دادم به جیش العد، این گوشم مال طالبانه. آخ جون این وسطش خالی مونده. اینم واسه من. حالا ببین اگه شانس بیاری اینا پرروازی نکنن بیشتر نیان جلو. آره این وسط خالی مونده ته باره گذاشتم واسه خودت، نگران نباش. خب من پس برم تاجم و سفارش بدم بسازن. خداحافظ. وقت شما بخیر.